پلاگین‌های آکوستیکا یه ذره بدقلقن و آرتوار هم گفته که من به خاطر اینکه نمیخوام بدون اجازه شما و بدون اطلاع دادن به شما تغییراتی روی سیستمتون اعمال کنم، واسه همین یه نصب چند مرحله‌ای داره، ولی خب یه ذره بدقلقه. واسه همین یه دونه ویدیو دارم واسش ریکورد میکنم که سوالات بچه‌ها حل بشه. ببینید، ما یه دونه آکوستیکا آدیو فریمورک رو نیاز داریم. یه دونه هم آکوستیکا آدیو فایر پامپ. این به گفته خود آرتوار اگر اولین بارتونه که دارین این پلاگین های آکوستیکا رو نصب میکنین، اول اینو نصب کنین و تست کنین. نمیدونم چرا، ولی خب گفته. اینا رو اکسترکت میکنم. خب داخل پوشه فریمورک دوباره اینو اکسترکت میکنم واسه اینکه فایل گیج کننده نشن. بذارید اینا رو پاک کنم. خب حالا اینجا ما دو تا پوشه داریم، یه دونه فایل CMD، یه دونه هم تکست رو باز میکنم. توضیحاتی که به دردمون میخوره اینجا داره. حالا یه مقدار توضیحات هست که با اینا کار ندارم. میام پایین. یه نکته رفقا، اینجا داره میگه که اگر میخواین با نسخه آرتوار کار کنین، کلا اگر پلاگینی خریدین یا پلاگینی نصب دارین که نسخه قانونیه، حذفش کنید یا بفروشیدش، آن اینستال کنید. بالاخره هر کاری میخواید بکنید، یا آرتوار باشه یا نسخه های قانونی. خب اینجا میگه که این مایکروسافت ویژوال C++ و 2015 تا 2022 میگه اینو نصب داشته باشین، نسخه 64 بیتیشو. بعد میگه که اینو اجرا کنین. چیز خاصی نیست اجرا کردن این. میتونین یه پوش هم دستی بسازین، ولی خب من اجرا میکنم در حالت ادمین. واسه من میگه که این پوشه وجود داره. این میاد توی اپدیت ها یه دونه آکوستیکا ایجاد میکنه. قرار تنظیمات پلاگینا یا تغییراتی که اعمال میکنید داخل اون پوشه ذخیره بشه. واسه اینکه به این پوشه دسترسی داشته باشین، کپی کنین این اسمو، پنجره و آر رو بزنین، پیست، این اپدیت ها. الان من اینجا آکوستیکا دارم. خب مرحله سوم میگه finally install the runtime. میگه دو تا راه داره واسه نصبش. یه دونه راه تنبل واسه تنبلاست، lazy way. یکی هم که current acoustica way. من سعی کردم اینو یاد بگیرم و اینو پیاده کردم، چون معمولا راههای آسون باب میلم نیست. راههای اصولی و سخت و یا مثلا چالش برانگیز رو دوست دارم. اینجا میگه که copy included framework official acoustica. پوشه اینو میگه کپی کنین توی پروگرام فایل و بعد از کپی پوشه باید این شکلی باشه. ببینید پوشه که قرار کپی بشه اینه، آکوستیکا، که البته آکوستیکا ما میام توی پروگرام فایل آکوستیکا، یعنی جای این قراره کپی بشه و بیاد پیست بشه اینجا. حالا من این پروسه رو انجام دادم، نمیخوام تغییراتی اعمال کنم. اینجا کلیک راست میکنین و پیست میاد میشه آکوستیکا و این فایل ها میان اینجا. بعدش چی میگه؟ میگه که after copying path should be فلان. میگه بعد از اینکه کپی کردین این آدرس باید این شکلی باشه، پروگرام فایل آکوستیکا فریمورک، که واسه من اون شکلیه. همونطور که میبینید پروگرام فایل آکوستیکا فریمورک، این آدرس. بعدش میگه که add program file acoustica framework in the most current computer it should be فلان. خب حل to pass in system environment variable. این یه ذره بدقلقه میکنه قضیه رو. خب ما چطوری این کار رو انجام بدیم؟ روی دیس پی سی یا مای کامپیوتر یا هر چیزی که هست کلیک راست میکنیم، پروپرتیز میزنیم. حالا واسه من این شکلیه که میام اینجا ادوانسد سیستم ستینگز رو استفاده میکنم. واسه شما یه شکل دیگه ای میاره. حالا این ویندوز 11 ولی مهم اینه ادوانس سیستم ستینگ. خب اینو میزنم، بعد میام روی این گزینه. اگر اینجا تغییرات اعمال کنم فقط واسه یوزری که الان لاگین شده تغییراتی اعمال میشه. اگر اینجا تغییرات اعمال کنم واسه تمامی یوزرها تغییرات اعمال میشه. خب حالا مایکروسافت از اونجایی که ویندوزش یه حالتی داشت که واسه مدیریت کمپانی یا یه چنین چیزایی هستش، این قابلیت رو داره که اشخاص مختلفی میتونن لاگین بشن. من با این اولی سر و کار دارم. پس این چیزی که دارم میبینم گفت که توی پس، درسته؟ اینجا گفت که این آدرس رو واسه یه پس اد کن. میام روی پس، توی جفتش هم پس هست. خب یعنی هم اینجا میتونید تغییرات ایجاد کنین، همینجا روی پس کلیک کنید، مطمئن باشید که انتخاب شده، یه گزینه دیگه ای نیست. ادیت رو بزنید. بعد تو این پنجره این کار اصلی و بدقلقی که انجام میشه اینجاست. تو این پنجره ما باید این آدرس رو
این آدرس رو کپی بیاریم اینجا به عنوان نیو اد کنیم. پیست. تمام. حالا من یه بار اد کردم این بالاییه، پس اینو دلیت میکنم. بعد از اینکه آدرس رو اد کردین اوکی و اوکی. خب تمام. این مرحله هم تموم شد. اینجا دقیقاً داره همین کاری که من انجام دادم و میگه که داخل گوگل سرچ کنید و ببینید چطوری میتونید انجام بدین. add system pass windows. اینجا تمامه. الان این پلاگین رو نصب کردیم. حالا که اون پروسه هم تمام شد میام دوباره داخل این پوشه. یادتون باشه گفتم که آرتوار گفته اینو نصب کنید اگه اولین بارتونه. کپی کنین داخل پوشه پلاگین اگه اولین بارتونه که داریم با این پلاگین ها سر و کله میزنیم. وارد پوشه میشم. توضیحات آرتوارمون هم اینجاست. خب اینو کار ندارم، میدونم چی کار کنم. اشتراک میکنم اینجا. خب رفقا ببینید VST3 میخواد، VST3 میخواید، VST2 میخواید، AAX میخواید. این پوشه AAX برای کسایی کاربرد داره که دارن با پروتولز کار میکنن. VST2 VST3 خب سلیقه‌ای معمولا الان برنامه‌هایی که واسه آهنگسازی و میکس استفاده میشه جفتش هم ساپورت میکنه. اما من خودم فن VST3 ام، با این سر و کار دارم. و این پوشه چیه؟ ببینید هر جایی که این پوشه رو کپی کردید، اطلاعات این پوشه رو کپی کردید، اینا هم باید کنارش باشه. یعنی من اینجا پوشه پلاگینامو دارم داخل VST3. اوکی VST3 آوردم و این پلاگین رو کپی کردم. همینطور که میبینید این دوتا، حالا بذارید یه بارم کپی انجام بدم واسه من که فرقی نمیکنه. اینا رو پیست میکنید اینجا. اوکی. بعدی هم خود محتوای VST3 هستش. کپی اینم اینجا پیست. حالا واسه اینکه اینطوری به نظر نیاد که همه چی آماده کرده بودم و پلاگین‌های دیگر نصب کنین ببینین که به مشکل خوردین، من یه پلاگین دیگر هم مد نظرم قرار دادم واسه این مثال. اش اولترا. آره بذارید اینم اکسترکت کنم که فکر کنم اکسترکت کردم. اش اولترا کجا رفت؟ اش اولترا اینجا دارم. خب اوکی. اینو اکسترکت میکنم. اینو تا حالا کپی نکردم، یعنی همین الان دارم انجامش میدم. این پوشه میاد داخل پوشه پلاگینا VST3 و این فایل. خب اینا کپی شد. بعد این دوتا، این 4 تا. حالا لحظه حساسی فرا میرسه و قراره تست کنیم و ببینیم پلاگینامون کار میکنن یا نه. خب این پروژه لود شد. حالا میام اینجا و میخوام یکی از این پلاگینا رو لود کنم. این پوشه باید اش باشه. تمام. آکوستیکا نصب شد و لود میشه و واسه اینکه تست صوتی هم داشته باشیم اینو میذاریم اینجا و میریم تو کارش. به همین زیبایی. حالا یه پلاگین دیگه هم بود، یعنی 2 تا پلاگین بود. اینم خودم نصب کردم واسه یه پروسه‌ای که دیشب طی کردم تا بتونم این پلاگینا رو راه بندازم. بعد اونی هم که خودش این آرتوار گفتن اول نصب کنید و تست کنید اینه. شبیه این پلاگین واننابه. بسیار بسیار زیبا. رفقا اینم آموزش نصب و تست پلاگین‌های آکوستیکا. امیدوارم مفید واقع شده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خدا نگهدار.